شما که در آسمانی، شکر برای وجودت خداوندم، شکر برای فرستادن پسرت عیسی به روی زمین. شکر خداوندم که ما رو به وجود آوردی و خلق کردی. خداوندم گناهان ما رو ببخش، آنچنان که ما قرضداران خود را میبخشیم. خداوندم ما ضعیف هستیم، روح القدست رو بر ما بریز تا در مقابل بدیها و شریر مبارزه بکنه و پیروز بشه. خداوندم قدرت تو آنچنان که در آسمان ها قابل اجراست بر زمین نیز اجرا شود. عیسی، نام تو مقدس باد خداوندم، نام تو مقدس باد، نام تو مقدس باد. خداوندم نان روزانه ما را امروز به ما بده. توبه می‌کنیم از گناهانمان خداوندم، گناهان ما را ببخش، دعای ما را بشنو خداوندم، گناهان ما را ببخش، گناهان ما را ببخش خداوندم. شکر برای خلق کردن تمامی موجودات و تمامی چیزهایی که برای انسان هست. تو ما رو فرزند قرار دادی خداوندم تا از اونها استفاده بکنیم. چقدر اهمیت زیادی برای تو داریم پدر. خداوندا شکرت میکنم که ما رو فرزند قرار دادی، ما را سر ساختی ندم. شکر خداوندم برای تمامی لحظاتی که در تو زندگی میکنیم با افتخار و با غرور، چون که فرزند تو هستیم خداوندم، چون که از آن تو هستیم خداوندم و برای تو زندگی خواهیم کرد. در نام پرجلال عیسی مسیح طلبیدم. آمین.